ساعت 8:03 است. اینجا رادیو گفتگو صدای اندیشه ها. برنامه بعدی ما با عنوان قرار تقدیم به شما. در برنامه قرار به گفتگو می‌نشینیم با نخبگان، فرهیختگان و اندیشمندان سرزمین کهنمان ایران زمین. من که فرزند این سرزمینم، در پی توشه خوش چینم، شادم از پیشه خوش چینی، رمز شادی بخوان از جبینم. قلب ما بود مملو از شادی بی پایان، سعی ما بود بهر آبادی این سامان. خوش چین کجا اشک مهنت به دامن ریزد، خوش چین کجا دست حسرت زند بر دامان. قرار اصلا شما از متالوژی شروع کردی؟ آره، سال اول خب من آدم کنکوری نبودم حقیقت. یعنی آدمی نبودم که برای کنکور بتونم بخونم. به همین جهت تو کنکور توفیق زیادی نداشتیم. جالبش اینجا زمانی هم که دکترا رفتم شهید بهشتی به خاطر استعداد درخشان بود. هم معدلم بالا بود، نمیدونم 18 و 80 2 تا مقاله داشتم اون زمان. و این برای من خب زمانی که فرصت مطالعاتی رفتم امریکا و خب اونجا سیستم دانشگاهی تو امریکا اصلا کنکور ندارن. بر اساس رزومه تحصیلی معدلت و حالا نمرات جیاری بیشتر ارزیابی میشه. متوجه شدم که ما تفاوت‌های آشکاری داریم. یعنی خب فقط اینا رو تو برنامه بگیم. آره، یعنی دوست دارم یه نگاه نقادانه‌ای به این سیستمی داشته باشم که از استرس پدر مادر رو میکشه، استعداد بچه‌ها رو له میکنه. پس بریم الان اینا رو تو برنامه راجع بهش صحبت کنیم. هجدهم دی ماه سال 1364 در نجف آباد اصفهان متولد شد. پس از تحصیلات مقدماتی در زادگاهش و تحصیل مقطع کارشناسی مهندسی برق در دانشگاه آزاد نجف آباد و کسب کارشناسی ارشد همین رشته در اهرز به تهران مهاجرت کرد و دکترای الکترونیک افزاره را از دانشگاه شهید بهشتی تهران کسب کرد. سال 1402 با همسرش در دانشگاه تربیت مدرس آشنا شد و همکنون در محله جیهون تهران زندگی می‌کند. دکتر حسین طالب بنیانگذار و مدیر مرکز نوآوری هایتک، مدیر میز علوم بنیادی مرکز اندیشه‌ای کوثر و پژوهشگر حوزه هوش مصنوعی در پژوهشگاه ارتباطات و فناوری اطلاعات. به نام خدا، با برنامه قرار از رادیو گفتگو در خدمت شما شنوندگان گرامی هستیم. این اولین نسخه برنامه قراره که با یک متخصص جوان دیگه، خانم حسن‌پور، با یک مهندس جوان یا یک دکتر جوان در این برنامه آشنا میشیم به اسم آقای طالب که کارشون الکترونیکه. درست میگم آقای دکتر؟ بله. الان مشخصا اگر مردم بپرسن مهمان شما چه کار میکنه، چی بهشون پاسخ میدی؟ یک مهندس برق هست با گرایش الکترونیک نوری یا همون الکترونیک افزارهای نوری اگر دقیق تر بخوام بگم، و در حوزه‌های مرتبط با هوش مصنوعی، الکترونیک و فوتونیک داره کار میکنه. و تا الان چه کار کرده؟ چه کاری مشخصی انجام داده؟ اگه ما حالا بخوام
لیست کاملش رو بگم خب حقیقت خیلی طول میکشه، ولی اگه بخوام از همه مهمترین مثلا 5 تا از کارهای مهم آقای دکتر طالب چی است؟ ما در واقع یک نرم افزاری رو طراحی کردیم، یک نرم افزار بومی در زمینه طراحی لیزرهای نیمه هادی برای یکی از مجموعه‌هایی که در کشور در حوزه در واقع لیزرها کار میکنه و از مجموعه‌های ملی هست. در زمینه برخی از پروژه هایی که نیازش در حوزه دفاع بوده ما فعالیت‌های زیادی داشتیم و کارهای عمده‌ای کردیم. همچنین در حوزه توسعه علمی و در واقع چاپ مقالات خب دستاوردهای خوبی داشتیم. اگر بخوام مشخصاً بگم که ما طی این سالها چه کارهایی در واقع انجام دادیم، چه در مرکز نوآوری های تک و قبل از اون زمانی که من در واقع پسا دکترا بودم در دانشگاه تربیت مدرس یا دانشجوی دکترا بودم در دانشگاه شهید بهشتی، این بوده که ما در حوزه لیزر فوتونیک به نوعی تونستیم یک جریان سازی بکنیم بالغ بر بیش از 100 نفر از کسانی که تونستن توی حوزه لیزر فوتونیک به بازار کار وارد بشن و کارها و پروژه های رو انجام بدن به واسطه در واقع حالا تلاش هایی بود که ما سعی کردیم انجام بدیم طی این حدوداً 10 سالی که از فارغ التحصیلی میگذره و نزدیک به حدوداً 100 عنوان پروژه رو ما تونستیم یا راهبری کنیم یا نظارت کنیم و یا مجری اون پروژه ها بودم. بسیار میگم خوب. یه لیست بلند بالایی. بسیار خوب. بازم میگم من با یک دانشمند جوان ایرانی که 40 سالش بیشتر نیست و فوق دکترای الکترونیک داره و حالا اشاره خواهند کرد که یه دوره مطالعاتی هم میرن آمریکا و برمیگردن. بله. چی شد که رفتید و چی شد که برگشتید؟ سال 93 بود. خب من دانشجوی دکترا بودم و خب پیرو اون کاری که توی تز دکترام انجام میدادم و زمینه خب ساخت اون تجهیز و اون افزاری که من در واقع در نظر داشتم تو کشور فراهم نبود، تصمیم به این گرفتم که در واقع به صورت فرصت مطالعاتی برم یه دانشگاهی که بتونم اونجا کارم رو ادامه بدم و خب برگردم ایران و تزم رو دفاع بکنم. ولی خب شرایط یه جور دیگه ای شد. خب من سال 92 رفتم سفارت امریکا تو ارمنستان. ویزای من خب 2 بار کلیرنس خورد و این مقارنه با این شد که من سال 93 زمانی که ترم 6 بودم و اول ترم 7 استادم بهم در واقع پیشنهاد داد که شما اصلا دفاع بکن و بعد از دفاعت برو. این شد که اصلا دی ماه سال 93 یعنی حدوداً 3 ماه بود 4 ماه بود که من دفاع کرده بودم، ویزام اومد و من رفتم امریکا. خب اولی هم که واقعا رفتم که اونجا بمونم، ولی دست بر قضا اوضاع یه جوری پیش رفت. اون دانشگاهی که من در واقع دانشگاه رنسلر نیویورک اپلای کرده بودم برای اون پوزیشنی که مربوط به پژوهشگر پستاک بود و می‌خواستم برم اونجا، چون پروژه مربوط به در واقع یکی از مؤسسات دفاعی آمریکا به اسم دارپا بود و اونجا یک معذوریتی داشتن رو جذب دانشجویان حالا ایرانی رو اون پروژه‌های دفاعی. این شد که من نتونستم اون پوزیشن پستاک رو ادامه بدم و به همین جهت در واقع برگشتم ایران. همون سال 94 خب رفتم دانشگاه تربیت. چون شما ایرانی بودید اجازه ندادن؟ بله. بعضی از کشورها خب یه محدودیت‌هایی هست. مثلا پروژه‌هایی که مربوط به حوزه دفاعی هست از 4 تا کشور ایران، لیبی، سودان و کره شمالی نمیتونستن برای این پوزیشن‌ها اپلای بکنم. خب من اینو نمیدونستم، ولی خب اون استادم وقتی بهم گفت و این موضوع بیان کرد خب البته جای تعجب هم نداشت، کما که من قبلش مثلا اومده بودم توی بانک‌ها حساب باز بکنم، هر بانک حساب باز نمی‌کرد. یادم چیس بانک برای من حساب باز نکرد، ولی مثلا بوفا برای من حساب باز کرد و اون هم حالاتی یک سری محدودیت‌هایی روی نوع حساب در واقع داشتن. میخوام بگم یعنی این محدودیت‌ها برای ایرانیانی که مهاجرت میکنن خب خیلی مشهود هست. و چقدر تو آمریکا بودین؟ چه مدتی 7 ماه بودین؟ من 7 ماه اونجا بودم. بعد احساس کردید که دیگه اونجا یعنی کاری نمیتونید اونجا انجام بدید؟ دقیقاً. و ویزای من هم منقضی داشت میشد، چون ویزای اصطلاحاً جیوان بود و ویزای در واقع برای ویزیتینگ ریسرچر بود و 2 سال هم در واقع هوم رزیدنس داشت، به این معنی که شما اگر اون ویزا رو داشته باشید 2 سال بعد برگردید در واقع کشور مبدأتون و بعد دوباره برای ویزا اپلای بکنید، که البته من بعدش فهمیدم که اون 2 سال رو برای ایرانیان در واقع میتونن ایگنور بکنن و میتونن نادیده بگیرن. ولی خب دست بر قضا ما اومدیم برگشتیم ایران. تو اون 7 ماهی که اونجا بودید از نظر به اصطلاح اون مؤسسه تحقیقاتی شما تونستید کاری انجام بدید؟ بله. یعنی که تونستید؟ بله ببینید، ولی یه چیز جالبی هم هست و فکر می‌کنم خب بعضیا دوست ندارن بگن یا نمیگن. من اونجا اون زمانی که رفتم اون دانشگاه، اولا ما
به عنوان ایرانی این محدودیتی داشتیم که توی هر آزمایشگاهی نمیتونستیم بریم کار کنیم، یعنی تعداد آزمایشگاه‌های محدودی رو اجازه ورود داشتیم. و یادم هست اون زمان خب یه نامه هم برای اون استاد در واقع برای سفارت نوشته بود که یعنی سفارت ازش خواسته بود که این دانشجوی ایرانی وقتی میاد اونجا دسترسی به فناوری‌های اصطلاحاً اکسپورت کنترل نباید داشته باشه و اینها، و استاد در واقع این رو تایید کرده بود که ما بله به این فناوری‌های اکسپورت کنترل اجازه نمیدیم ایشون دسترسی داشته باشه و محدود هست به این چند تا مورد. خود سفارت آمریکا که به شما ویزا داده بله بود. بله، یعنی زمانی سفارت من ویزا رو داد که اون استاد اون نامه رو زد و قید کرد که ما توجه داریم که اون فناوری اکسپورت کنترل رو. استادتون آمریکایی بود؟ کانادایی الاصل بود ولی حدود 25 سال بود که اومده بود امریکا، چون اونجا بین امریکا و کانادا حداقل اون زمانی که من بودم هیچ محدودیتی نبود، یعنی شما میتونستید متولد کانادا باشید ولی راحت بیاید تو امریکا زندگی کنید، شغل پیدا بکنید و از این نظر خیلی راحت هست. و بعد 7 ماه دیگه احساس کردی که کاری نمیشه کرد و برگردم؟ دقیقاً، و برگشتم ایران. الان اگر ازم بپرسن که حالا خوشحالم یا ناراحت از این که نشده، الان خیلی خوشحالم که برگشتم. نه اینکه اینجا تحصیل می‌کردید، تحصیل که ببینید آره بد نیست. من بعدش که برگشتم ایران سعی کردم، یعنی یه جورایی این یه فرصتی بود برای من که بیشتر کشورم رو بشناسم و قدر داشته هام رو بیشتر داشته باشم. ببینید این تجربه مشترکی است برای همه ایرانیانی که به خصوص میرن امریکا که شما شهروند درجه 2 تا بیاید سوشالایز بشید خیلی باید تحمل اینو داشته باشید. تو کشور خودمون شهروند درجه 1 این خیلی خوبه، خیلی خوبه. ببینید این چیزایی هست که اونایی که مهاجرت میکنند سعی میکنن نگن، چون دردآور، سخته. شاید نسل بعدیش، نسل دوم سومش سوشالایز میشه قطعا، ولی خب اون نسلی که مهاجرت میکنه و نسل اولی هست اینجا با کلی دوست و آشنایی که کنار نگاه میذاره. درجه 2 که به شما داشتن خب براتون ناراحت کننده بوده دیگه. اجازه نمیدادن تو همه آزمایشگاه ها برید، اجازه نمیدادن در واقع به همه به اصطلاح مراکز علمی اونجا دسترسی داشته باشید، یا حتی برای جاب ها برای پوزیشن شغلی وقتی شما در واقع اپلای میکنید محدودیت دارن رو بعضی از اینها. دور از ذهن هم نیست که این وجود داشته باشه، ولی یه نکته‌ای که وجود داشت و من همیشه واقعا این رو صادقانه عرض میکنم، برخورد مردمش، حالا من دولت رو کار ندارم و این قوانین، مردم امریکا با ما بسیار خوب بود. هیچ وقت یادم نمیاد که حتی یه بار که به خاطر اینکه ما دولت هم با هم دیگه مشکل دارن اینها بیان و مثلا حرفی بزنن. حتی اون استادی که باش کار میکنیم خب تاریخ ایران رو خیلی خوب میدونست و اتفاقا از منم یه بار خواست که بیام در مورد حالا ایران یک پرزنتیشنی داشته باشم و خیلی براش، البته اون اطلاعاتش از من در مورد تاریخ ایران بیشتر هم بود. بازم میگم دارم با یه دانشمند ایرانی، دانشمند 40 ساله ایرانی که فوق دکترای الکترونیک داره و روی نیمه هادیا کار کرده، روی فوتونیک کار کرده، روی پلاسما کار کرده. حالا اینا رو نمیتونیم ما تو برنامه همه رو اشاره بکنیم، ولی میخوام بهتون عرض بکنم تو خیلی از صنایع به اصطلاح مهم در کشورمون اینا کاربرد داره و دارن توضیح میدن برامون که در آمریکا چه اتفاقاتی براشون افتاد. بفرمایید. بله کجا بودیم؟ بله عرض می‌کردم که اونجا مردمش خیلی رفتار، آره مردمش که واقعا نایسن. دلیلش هم اینه که خب مهاجر اونجا زیاده و یه چیزی برام خیلی جالب بود، شما تو امریکا افراد امریکایی زیادی رو شما می‌بینید، به خصوص توی ایالت‌هایی مثل کالیفرنیا که هوا خوبه، که آمریکایی ان ولی کارتون خوابن، ولی در عین حال چون کردیتشون خراب شده، ولی افراد ایرانی، افراد مهاجر می‌بینید که خیلی موفقن چون دارن کار میکنن. یه چیزی که برای من به نوعی الهام بخش بود این که اونجا به مفید بودن افراد خیلی اهمیت میدن، به راندمان شغلی خیلی اهمیت میدن، به اینکه افراد چقدر کارایی دارن، چقدر خدمت میتونن به جامعه. الان خوب بود این یه پرسش، حالا شاید تو این برنامه جواب بدیم یا تو برنامه بعدی. اینکه شما تصمیم گرفتید برگردیدم مسئله مهمی. یه بخشش این بوده که احساس کردید اونجا مثلا آزمایشگاه‌ها با شما همکاری نمی‌کنن یا دولت آمریکا یه محدودیتایی براتون میذاره، ولی از نظر فرهنگی شما احساس می‌کنید اونجا وضعیتتون خوبه، یعنی وضعیتتون رو از صحبتاتون اینکه برگشتید به ایران احتمالاً یه انگیزه قوی‌تری تو ایران داشتید. واقعیت بخوام بگم
انگیزه‌های قوی‌تر در ایران بعدش ایجاد شد. ببینید من اینو میخوام بگم، ما اگر میخوام چون صادقانه صحبت بکنم و اتفاقا یه جوری آسیب شناسی کنیم که چرا ما انقدر نرخ خروج نخبگانمون بالاست. ما نرخ خروج نخبگانمون بالاست چرا؟ حالا به لحاظ تعداد نه ها، به لحاظ تعداد درصدی بخوایم بگیریم، چون این خاطرم هست یکی از مسئولان میگفت ما نسبت به خیلی از کشورها خروج نخبگان کمتر داریم، ولی من میخوام بگم اون نخبگانی که خارج میشن جزء اون تراز اولهان که دیگه مثل الماسن، همیشه میگن نخبه ها ماین میشن، تربیت شدنی نیستن. شما انیشتین رو نمیتونید تربیت کنید، باید ماینش کنید، باید کشفش کنید. حالا این یه موضوع مهمیه، این فرار مغزها که حالا به اصطلاح خیلی مرسوم شده میگن این فرار مغز خودش یه پروژه است. این ما از زمان عباس میرزایی رو داشتیم، ولی تفاوتش این هستش که دانشمندا در یه سری دوره ها میرفتن و برمیگشتن. ما باید یه کاری بکنیم که دانشمندان ما اگه رفتن تحصیل کردن مثل آقای دکتر طالب برگردن. آره اینو خواستم بگم که ما یه دلیلی که نخبه هامون مهاجرت میکنن که من فکر کنم دلیل اصلیش هست این هست که اینجا احساس میکنن نمیتونند خدمتی به جامعهشون ارائه کنن. دلیلش چیه؟ اون ارتباطی که باید جامعه دانشگاهی ما با جامعه ما داشته باشه رو خیلی کمرنگ شده. دانشگاه‌های ما الان رو آوردن به این که مقاله چاپ کنن، بیشتر خودشون رو تو دنیا ثابت کنن، رنگ دانشگاهی ارتقا بدن و از نیازهای جامعه غافل شدن. یعنی چطور؟ خیلی از مسائلی که می‌بینیم واقعا گریبان کشور رو گرفته و اینها راه حل‌هاش وجود داره، نیروی انسانیش وجود داره، ولی اون نیروی انسانی که تو دانشگاه وجود داره متاسفانه سیاست‌های در واقع ارتقاء اساتید و سیاست‌های دانشگاه‌ها یه جوری بوده که اینها به جای اینکه به حل مشکلات کشور بپردازن انرژیشون رو صرف تولید مقالاتی کردن که اون مقالات گره‌ای از مشکلات ما باز نمی‌کنن. من می‌خوام با حرفای شما یه نکته هم اضافه بکنم. دانشمندان ایران شاید بیشتر از مادیات که مادیات هم مهمه، خیلی مهمه، نیاز به احترام دارن. شما تا مادامی که به آدم‌ها احترام نذارید و احترامشون رو حفظ نکنید و جلب نکنید و براشون شرایطی فراهم نکنید که احساس کنن تو جامعه پرورش یافته ایران مورد احترامن، این شکاف ممکنه بیشتر بشه. ما باید برای این یه فکری بکنیم. بله، حالا من فکر میکنم این مسیر کم کم داره فراهم میشه، ولی یک چیزی که به نظر من خیلی میتونه کمک کنه فرهنگ سازی هست. یه چیزی که من تو امریکا دیدم این بود که بسیاری از دانشکده ها در واقع توسط افرادی که در واقع وقف میخواستن بکنن ساخته شده بود. همون دانشکده‌ای که من بودم اسمش آیرا فولتون بود. برام خیلی جالب بود، گفتم این آیرا فولتون چیه؟ چرا اسم دانشکده رو این گذاشتن؟ سرچ کردم دیدم این آقا و خانومش 5 میلیون دلار دادن و این دانشکده متریال ساینس رو در واقع ساختن و تجهیز کردن. و ما جالبه ما خیرین مدرسه ساز داریم، خیرینی که دانشگاه ها رو آباد کنن باید داشته باشیم. به نظرم این خیلی کمک کننده است. این خیلی کمک میکنه به اینکه دانشگاه های ما به جای اینکه وابسته به دولت باشن، وابسته به پول نفت باشن، وابسته به مردم باشن. و وقتی وابسته به مردم شدن مجبورن به مردم خدمت کنن. البته نافی وظایف دولت نیست. قطعا دولت ها در همه جای دنیا متولی امر آموزشن. بله. ولی اون نقش آفرینی که خیرین ما، مردم ما میتونن تو دانشگاه داشته باشن و خدمات متقابلی که دانشگاه میتونه به همین مردمی داشته باشه که ولی نعمتشن، این به نظرم اون حلقه مفقوده است که نیاز به فرهنگ سازی بیشتر داره. درسته. من اینم اشاره بکنم که این آقای بیل گیتس که آدم پولداری هم هست، فکر کنم بعد ایلان ماسک احتمالاً اینا هی پولاشون بالا پایین میشه. به هر حال آدم ثروتمندیه. این همین چند روز پیش اعلام کرد که کل ثروتش رو وقف کرده و تا سال 2000 اگر اشتباه نکنم 35 اون مؤسسه بیل گیتس کارش تمام میشه. یعنی تمام پولش رو دیگه داده، خیالش راحت شده، وقف علم کرده و کار تمامه. ولی خب اون تجربه حضور توی یک کشور غربی، به خصوص حالا کشوری که ظاهراً تخاصم‌های باش داریم، ولی جالبیش یه چیز جالبی که من از اونجا متوجه شدم این بود که اونها خیلی خوب، حتی اون استادی که من رفته بودم در واقع استاد کانادایی بود، یعنی کانادا متولد شده بود ولی خب تو امریکا توی دانشگاه آریزونا مشغول به کار بود، نزدیک 25 سال اون زمان اونجا مشغول بود. خیلی خوب ایران رو میشناخت، خیلی خوب تاریخ ما رو میشناخت. دیدم خیلی خوب تاریخ پرشیا رو میدونست و
حتی از من خواست که یک پرزنتیشنی داشته باشم. جالبش اینجاست که من تا اون زمان خیلی حتی از تاریخ کشور خودمون میدونستیم. ما رفته بودیم تخت جمشید، چوغازنبیل، خیلی از این جاهای تاریخی کشور، ولی خب اون ارائه باعث شد که من تاریخمون رو دقیق‌تر بدونم و اونجا بود که من متوجه شدم ما یه دلیلی که از کشور نخبگانمون میرن و حالا شاید خیلی وقتا میرن و دیگه بر نمیگردن، اینه که هویتشون کمرنگ شده، یادشون رفته اجدادشون چه بزرگانی بودن، چه اسطوره هایی داشتیم. ایران من یعنی شکوه مهر و پیوند، یعنی خلیج فارس تا اوج دماوند، ایران یعنی دیار رستگاران حقیقت، آن را مردان شهید سرخانه. از آن دیارم که شهیدانش بزرگند، از دشت هامون هور و خرم شهر و ارمن، در دامن تو چشم بر دنیا گشودم، من جزئی از تقدیر زیبای تو بودم. این برنامه قرار هست ما داریم گفتگو می‌کنیم با آقای دکتر حسین طالب، بنیانگذار و مدیر مرکز نوآوری هایتک. ایشون مدیر میز علوم بنیادی مرکز اندیشه‌ای کوثر هستند و پژوهشگر حوزه هوش مصنوعی پژوهشگاه ارتباط و فناوری اطلاعات. در یک کلمه کارشون الکترونیک و هوش مصنوعی و فوتونیک و خیلی از این حوزه‌های جدیدی که حالا با هم صحبت می‌کنیم. بله. اگه تون بگید به اینا میرسیم، اگه تون نگید به اینا نمیرسیم. خب من بک‌گراندم که مهندسی برق بود همونطور که عرض کردم، ولی خب بعدش چون حالت‌هایی هست که در واقع بین رشته‌ای هست، یه جورایی تو تز دکترا مجبور شدم که فوتونیک رو یاد بگیرم. خیلی از درسایی که من برداشتم از دانشکده‌های در واقع فیزیک و فوتونیک بود. توی هم دانشگاه شهید بهشتی یا دانشگاه شریف مهمان شدم برداشتم. و تخصص ما در واقع خب همیشه میگن شما باید یک سبد دانش داشته باشید. سبد دانش یعنی چی؟ شما باید توی 10 تا حوزه اطلاعاتی داشته باشید. توی 3 تا حوزه باید صاحب نظر باشید و توی یک حوزه باید شاخص باشید. اصلا این حوزه‌های علم با هم دیگه خیلی وجوه مشترک دارن دیگه. دقیقاً. ولی خب اون سبد دانشی در واقع به نوعی یک الگوه، یک مدله. درسته. که میگن هر کسی تو هر رشته‌ای که هست، نه فقط رشته خودش، باید تو 10 تا حوزه دیگه هم یه مطالعاتی داشته باشه. الان تو اون 10 تا حوزه‌ای که شما داری کدوماست؟ من شاید براتون جالب باشه، خب حالا هوش مصنوعی و فوتونیک و الکترونیک و مهندسی برق قدرت که دوره کارشناسیم بود و در این حال یه آشناییتی با در واقع بحث فیزیک دارم، فیزیک در واقع کیهان شناسی، بحث فیزیک کوانتوم، حتی یک آشناییتی با تاریخ پیدا کردم. این جزء دیگه حوزه‌های علاقه‌مندیتون بود. آره، یعنی و اونها به من اتفاقا کمک کرده. بعد آقای دکتر و جهت‌دهی داده به من. اینایی که شما یاد گرفتین صرفا تو حوزه تئوریکه، یعنی تو دانشگاه، یا اینکه نه رفتید توی کارگاه، توی آزمایشگاه، یعنی این خدمات رو تونستید ارائه بدید، چیزی بسازید؟ بله. اینها خیلیاش توی دل آزمایشگاه در میاد، از دل پروژه ها در میاد. یعنی ما حالا من جا دارم اینجا در واقع یک نقدی هم بکنم، ما خیلی وقتا توی دانشگاه هامون فقط دانش رو یاد میگیریم برای توسعه دانش، توجهی به فناوری ها نداریم، توجهی به اون خدماتی که جامعه ما میتونه دریافت بکنه از این دانش ما نداریم. یعنی کاربرد داشت. ببینید من قبول دارم خیلی از علوم هستن که وظیفه‌شون این نیست که خدمت مستقیمی به جامعه بدن، هدفشون در واقع بنیادهای علمی هست. من بخوام مثال بزنم، کسی که ریاضیات در واقع ریاضت محض میخونه، اون قرار نیست محصولی بسازه یا قرار نیست بیاد، ولی اون قراره پایه‌ها و زیرساخت توسعه کشور رو فراهم بکنه. اونها زیرساخت علوم پایه رو در واقع تقویت میکنه. دقیقاً علوم پایه و ذیل اون علوم بنیادین که میشه گفت در واقع بنیاد توسعه هر علمی است تو کشور. حالا این مواردی که الان من ازتون سوال کردم رو اشاره نکردید. خلاصه‌شو بخوام بگم، خب ما پروژه هایی داشتیم با بخش‌های ملی کشور، از جمله حالا مرکز ملی لیزر، رو بحث توسعه یک نرم افزاری کار کردیم که در واقع برای طراحی لیزرها بود. با بخش‌های مختلفی در کشور کار کردیم که اینها نیازمند محصولات فناورانه بودن. در حوزه
حالا هم لیزر، فوتونیک. دکتر متاسفانه زمان ما تو این برنامه تموم شده، ولی تو برنامه بعدی با هم دیگه این داستان شما رو ادامه میدیم و راجع به خیلی کارهای دیگه با شما صحبت میکنیم. ما این گفتگو رو با دکتر طالب در هفته آینده ادامه خواهیم داد. رتبه اول دوره کارشناسی ارشد برق الکترونیک، رتبه اول دوره دکترای برق در دانشگاه شهید بهشتی با علایق پژوهشی لیزرهای نیمه هادی، مدارهای مجتمع فوتونیک، ارتباطات و رمزنگاری کوانتومی و حسگرها و ساعتهای کوانتومی با کسب عنوان پژوهشگر برتر دوره فوق دکترا در دانشگاه تربیت مدرس جناب آقای دکتر حسین طالب. کشور گل بهار سر و سنبول، صد کاروان گل میرسد منزل به منزل، خرامان و خرامان تا پیش پای عاشقان دامن فشاند، گلستان در گلستان. صد کاروان گل میرسد منزل به منزل، خرامان و خرامان تا پیش پای عاشقان دامن فشاند، گلستان در گلستان. از مشرق جان خورشید ایمان، گل کرده در چشم جهان صبح درخشان، گل کرده در چشم جهان صبح درخشان، جان فدای نام ایران. برنامه قرار کاری از رادیو گفتگو صدای اندیشه ها روی موج FM ردیف 103.5 مگاهرتز. دوستان عزیز، هموطنان گرامی، با ما همراه باشید و برنامه قرار رو بشنوید. درود بر همراهان خوب برنامه قرار. در اولین بخش از اولین برنامه قرار با برگی از خاطرات و رزومه تحصیلی دکتر حسین طالب آشنا شدیم. از خاطرات مهاجرت دکتر و خاطرات تحصیلی این بزرگوار گفتیم و شنیدیم. دانشمند جوان ایرانی که حوزه علاقه‌مندی‌هاش هوش مصنوعی، افزارهای میکرو الکترومکانیکی، لیزرهای گازی، حسگرها و ساعتهای کوانتومی بود و لیزرهای نیمه هادی. و همینک در نشست دوم اولین برنامه قرار بیشتر آشنا می‌شویم با رزومه زندگی این بزرگوار. خیلی ممنون خانم حسن‌پور از مواردی که فرمودید. حالا راجع به فوتونیک و نمیدونم پلاسما و اینا اگر وقت شد حتما باهاتون صحبت میکنم، ولی به نظرم اینا مردم بزنن تو اینترنت میاد و کلی اطلاعات میتونن کسب بکنن. این خیلی مهم نیست. یه مهمه ها، اینقدر مهمه. الان یه پرسشی دارم که به نظر خودم این پرسش مهمتره. ما هممون در ایران دچار یک خودباختگی هستیم. بخشش درسته. به نظر من بخشش مردم درست دارن میگن. یعنی اگر راجع به برخی از گرفتاری‌ها داریم صحبت میکنیم، حق با مردمه، همیشه حق با مردم. دقیقاً. یه بخشش هم نه، واقعا به ما تحمیل شده. یعنی انگار ما هر چیزی که لیبل برچسب ایرانی بهش میخوره انگار از ارزشش کم میشه. مثلا وقتی ما میگیم یه محصول ایرانی یا یه کار ایرانی یا یه پژوهش ایرانی یا یه اتفاق مهم ایرانی، میگن حالا معلوم نیست که واقعا پشتش چی وجود داره. حالا اینکه علل و ریشش چی هستش من با اون کاری ندارم. توی رشته هایی که شما خوندید و کار کردید وضعیت ایران صادقانه و منصفانه چطوره؟ بله، سوال خیلی خوبیه. بله، سوال خیلی خوبیه و نکته خیلی خوبی هم اشاره فرمودید. من اجازه بدید برگردم به این که
حالا من ابتداً لیزر رو عرض کنم که از بحث خیلی دور نشیم و بعدش هم برگردیم به اون ریشه، در واقع اون به اصطلاح خود تحقیری که شما فرمودید. ما خدا رو شکر در بحث لیزر در کشور وضعیتمون خوبه. ریشش برمیگرده به این که ما از ابتدایی که لیزرها ساخته شدن در دنیا، یه فردی مثل آقای علی جوان رو داشتیم، دانشمند ایرانی که در واقع اولین لیزر گازی رو اختراع کرد. البته اون زمان امریکا بود. بله، در امریکا بود. ولی جالبه اولین سمپوزیوم لیزر جهان هم در دانشگاه اصفهان برگزار شد دهه 70 میلادی، اگه اشتباه نکنم 1971. یعنی ما در لیزر جز پیشگامان بودیم، چون آقای علی جوان استاد دانشگاه MIT بود و رابطه خوبی هم با در واقع ایران داشت و واقعا ایران رو دوست داشت. ثمره کارهاش رو یه جوری به ایران انتقال داد و به همین جهت ما الان هم خدا رو شکر در بحث لیزر گام‌های خوبی برداشتیم، کارهای خوبی انجام میشه، شرکت‌های خیلی خوبی داریم تو کشور دارن کار میکنن. هرچند که نسبت به دنیا فاصلمون زیاد شده نسبت به اون روزهای اول. یعنی اون زمان خب مثلا سازمان انرژی اتمی دهه 70 میلادی که خیلی از کشورها اصلا شاید با لیزر هیچ آشناییتی نداشتن یا هیچ مرکزی نداشتن، مرکز لیزرش رو تأسیس کرد. همین که ایشون دارن سینه‌شون رو صاف میکنن، بگم با دکتر طالب داریم صحبت میکنیم، فوق دکتری الکترونیک. بفرمایید. بله، خب ما مرکز لیزر رو در دل سازمان انرژی اتمی تأسیس کردیم و اون زمان خب فاصله با دنیا زیاد نبود و کارهای خوبی هم انجام شد، ولی خب ثمره اون کارها هنوز هم هست و خیلی از اساتیدی که امروزه تو دانشگاه‌ها اساتید لیزر ما هستن، کسانی هستن که همون دوره‌ها آموزش‌هاشون دیدن و ثمره کارهاشون رو به نسل‌های بعدی هم منتقل کردن. دهه 70 فکر کنم مثلا سال 74 و 5 درسته؟ بله. اینا اون زمان من یادم بله. و خب بعدش ما دانشمندانی داشتیم، اساتید داشتیم که رفتن روسیه تحصیل کردن، از کانادا برگشتن، داریم تو خیلی از دانشگاه‌ها. من چون نمیخوام در واقع شخصی سازی و اینها بشه، ولی اساتید خیلی خوبی داریم که بعدها رفتن و این مسیر ادامه پیدا کرد و این به نوعی در یک حوزه صاحب نظر بودن و پیشگام بودن منجر به این میشه که ادامه کار هم شما از مسیر خیلی دور نمونید. مشخصا الان لیزر اون حوزه های های تکنولوژیش که در ایران استفاده میشه کجاست؟ ما الان شرکت هایی داریم، اساتیدی داریم، افراد شاخصی داریم که میتونن لیزرهایی بسازند که این لیزرها توانهای بالایی دارن. مثلا من مثال عرض کنم، ما در کشورمون مثلا شرکت‌هایی داریم که لیزر 6 کیلووات میسازن، چیزی که تو خیلی از کشورهای حاشیه خلیج فارس و اینها شاید براشون آرزوئه. کاربردش چیه؟ در برش صنعتی، جوشکاری، مثلا در خط فولاد برای برش قطعات فولادی استفاده میشه یا برای جوش کاری های کاربرد دفاعی هم داره. کاربرد دفاعی هم داره. توی پدافند لیزری خب امروز خیلی شنیدیم برای مهار ریزپرنده ها و انهدام اونها و تو کشورمون هم داریم. جالب بدونید که ما جزء حالا 6-7 کشوری هستیم که مدعی استفاده از پدافند لیزری هستن. یعنی میخوام بگم از این نظر ما روند خوبی رو داریم و جایگاه خوبی رو داریم. داخل پرانتز بپرسم، اون به اصطلاح پدافندی که رژیم صهیونیستی داره تحت عنوان گنبد آهنی از همین تکنولوژی استفاده میکنه؟ اون البته باریکه آهنین یا آیرن بیم هست. بله، آیرن بیمش یا هم باریکه آهنین یا پرتو آهنینی که در واقع توسعه دادن از لیزر استفاده میکنه، لیزر 200 کیلووات. و البته خب بگم اونها از ما جلوترن به دلیل ارتباط بهتری که با کشورهای توسعه یافته دارن. اینم باید خاطر نشان کرد. ولی خب ما هم خیلی عقب نیستیم تو این حوزه ها. ولی خب تو بعضی از حوزه های لیزر و فوتونیک، از جمله مثلا لیزرهای نیمه هادی، از جمله فوتونیک مجتمع و بعضی از این حوزه ها، فاصله ما با دنیا زیاد شده و این گپ واقعا پر کردنش نیاز به صرف انرژی زیاد، هزینه زیاد، ارتباطات علمی و اینها این فاصله زیاد شده. نه فقط ارتباطات، هرچند که ارتباطات نقش مهمی داره، ولی همین در واقع عدم سرمایه گذاری کافی تو این حوزه ها، وجود تحریم ها بی اثر نبوده، به نظر من خیلی نقش زیادی داشته که ما تو این حوزه ها نتونیم با دنیا رقابت کنیم، حتی تو بعضی از حوزه ها نتونیم محصولی داشته باشیم، حتی در حد نمونه‌های آزمایشگاهی. و خب این نیاز به در واقع توجه ویژه مسئولان داره. ولی با وجود همه این گرفتاریایی که شما فرمودید، گفتید ما جزء 6-7 کشوری هستیم که در این تکنولوژی در برخی از بخش‌هایی برای گفتن. یعنی با وجود همه این محدودیت‌ها بازم
واقعا درود به شرف و غیرت این بچه‌ای. واقعا بله. و خدا رو شکر میگم تو بعضی از حوزه‌هاش توی حالا هوش مصنوعی که از همه جدیدتره یا توی ارزم پلاسما، تو این حوزه‌ها وضعیتمون چطوره؟ اونها هم مشابه لیزر هست، ولی واقعیت بخوام بگم لیزر به نسبت اونها اوضاع بهتری داره. مثلا تو هوش مصنوعی خب ما در کشورمون هرچند که تو بعضی از بخش‌ها کارهای خیلی خوبی شده و به خصوص خب بخش‌های دفاعی خیلی خوب دارن استفاده میکنن، ولی سرریز هوش مصنوعی به حوزه ملی و استفاده عمومی مردم، داشتن یه چیزی مثل چت جی پی تی ملی، واقعا اون همچنان در حد در واقع فعلا ابتدایی هست، هنوز توسعه زیادی پیدا نکرده و نیاز به توجه ویژه هست به این حوزه. حالا من از اینجا عبور نکنیم، من راجع به این هوش مصنوعی چون خیلی جدیدتر و نوتر هست و تو دنیا راجع به زیاد صحبت میشه، ایران داره چیکار میکنه الان؟ چه اتفاقی داره میفته؟ ما اگر حالا بخوایم دسته‌بندی بکنیم، بعضی از مدل‌ها و بعضی از در واقع فناوری‌های هوش مصنوعی به اسم LLM ها یا Large Language Model ها هستن که اینها نیاز به HPC ها یا همون کامپیوترهای قدرتمند GPU های بزرگ دارن و همون هست که شما دیدید تو همین خبرهایی که میاد مثلا $500 سرمایه‌گذاری در هوش مصنوعی. این اولا این سرمایه‌گذاری‌ها عمدتاً برای بخش زیرساخت در واقع فناورانه میلیارد دلار، مثلا تو امریکا تو امریکا مثلا آقای ترامپ اومد اعلام کرد که ما در واقع می‌خوایم طی 4 سال $500 میلیارد سرمایه. آقای ترامپ لاف هم زیاد میزنه، اونم هست، ولی خب سرمایه‌گذاری خیلی خوبی تو حوزه هوش مصنوعی حداقل می‌دونیم دارن انجام میدن. همین اخیراً آقای سم آلتمن در واقع خبر $40 میلیارد سرمایه‌گذاری تو بخش زیرساخت هوش مصنوعی. در کجا؟ تو امریکا هست. در امریکا. بله، همین اوپن ای آی که همین چت جی پی تی از جمله محصولات این شرکت هست و البته خب تراکنش‌های مالی خیلی خوبی هم داره. شما چت جی پی تی رو احتمالاً نسخه رایگانش رو همه استفاده می‌کنید، ولی خب دیدیم که محدودیت‌هایی داره. ولی نسخه‌های در واقع پولیش و نسخه‌هایی که غیر رایگانش هست در واقع شما باید ماهیانه $20، بعضی مدل‌هاش $200 هزینه بدید و همین گردش مالی که ایجاد میکنه جذابش میکنه برای کسانی که میخوان سرمایه‌گذاری کنن در حوزه هوش مصنوعی. بازم میگم با دکتر طالب ما داریم صحبت میکنیم، دانشمند الکترونیک. ما اگه از همین نقطه با محدودیت‌هایی که داریم و هممون بهش آگاه هستیم بخوایم یه سندی داشته باشیم برای هوش مصنوعی، اول بپرسم مثلا سند داریم برای هوش مصنوعی یا نه؟ بله داریم. ما اگه بخوایم واقعا بر اساس همین سندی که شما میگید یه حرکتی داشته باشیم، مثلا طی یه بازه زمانی به نقطه درستی برسیم، چه کاری میتونیم انجام بدیم؟ من به نظرم ما با کشورهایی که میتوانیم پروژه‌های مشترک و کارهای مشترک داشته باشیم حتما باید این رو استارت بزنیم. من همین قبل از عید خب یک سفری رفتیم نمایشگاه لیزر فوتونیک چین. جالب اینجاست که چینی‌ها بسیار استقبال میکنن که با ما و شرکت‌های ایرانی کار بکنن. حالا البته بعضی از شرکت‌هاشون هستن که تعاملات زیادی با غرب دارن یا اصلا نمایندگی اون شرکت‌های غربی هستن، اونها کمتر، ولی شرکت‌هایی که چینی هستن و حتی توی غرفه‌هاشون خیلی هم خوب نمیتونستن انگلیسی صحبت بکنن، حتی ما مترجم چینی همراه هم برده بودیم که با اونها صحبت، اونها اتفاقا خیلی استقبال میکنن، کما که دولتشون هم این شرکت‌ها رو تشویق میکنه که با ایران کار کنن. من میگم این پتانسیل رو ما باید الان استفاده بکنیم. چطور میشه استفاده کنیم؟ چند تا مدل همکاری داره که حالا مرکز تعاملات خیلی خوب ما ارائه بودیم، اونها در واقع خیلی خوب ارائه کردن این مدل ها رو. ما می توانیم به واسطه سرمایه‌گذاری مشترک ثبت شرکت در چین و استفاده از زیرساخت اونها و انتقال اون فناوری ها به ایران در واقع میتونیم فعالیت کنیم. میتونیم سرمایه‌گذاران چینی رو به کشورمون بیاریم که اینکه برخی جاها این کارا رو کردن و شما مثلا تو اون شرکت که میرید میبینید بعضی از پرسنل تخصصیشون چینی هن. تو همین تهران دارن کار میکنن، کارهای تخصصی، حقوقای خوب میدن، پیشنهادات کاری خوب میدن و اونم میاد دیگه، اونم دنبال همین موقعیت هاست. به همین جهت ما در واقع اگر فضا رو باز بذاریم برای اینکه بتونیم این فناوری ها رو به کشورمون بیاریم، کم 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 بومی سازی میشه. دقیقاً همون فضا رو باز این میخوام سیاست، یعنی سیاستمداران یا سیاستگزاران، تصمیم سازان یا تصمیم گیران الان فهمیدن داستان چیه، به این نقطه رسیدن که ما باید بریم تو هوش مصنوعی کار بکنیم چون دهه آینده دهه هوش مصنوعیه. ببین خیلیاشون متوجه شدن ولی خیلیاشون عمق عقب ماندگی رو هنوز به نظر من متوجهش نشدن. یعنی یه نکته‌ای که به نظر من وجود داره، خب مسئولین ما خیلیشون میدونن که ما از دنیا تو برخی از حوزه‌ها عقبیم، ولی حالا حداقل در حوزه هوش مصنوعی میخوام عرض بکنم هنوز متوجه عمق عقب ماندگی نیستیم.
من البته باز عرض میکنم من اطلاع دارم که پروژه‌های خیلی خوبی تو کشورمون در بعضی از همین حوزه‌های هوش مصنوعی اجرا شده، خیلی موفقیت آمیز بوده، ولی اون هوش مصنوعی که مثلا عرض کنم در خودروهای خودران بتونه نقش آفرینی بکنه و ما خودرویی داشته باشیم مثل تاکسی ویمو ساخت گوگل که تو امریکا به صورت بدون راننده. حالا ببخشید این که آقای دکتر میگن که عمق عقب ماندگی، ما داریم خودمون رو با کشورهای تراز اول دنیا مقایسه میکنیم یعنی داریم میگیم با آمریکا و چین و اروپا و اینها. ما نسبت به کشورهای منطقه همیشه سرآمد بودیم، یعنی تو علم بدون تعارف ما دست برتریم، چون ما تاریخ بزرگی داریم. ببینید من همیشه میگم مدلی که حالا مدل فکری خودم هست، میگم من ترجیح میدم خودم رو با شاگرد اول کلاس مقایسه کنم تا کسی که با نمره 10 و ناپل اونی پاس میکنه که بگم من نمرم 11 شده. من اعتقاد به این دارم که اتفاقا ما باید خودمون رو با کشورهای تراز اول مقایسه کنیم. از چه نظر؟ ما اگر به تاریخ ایران نگاه کنیم، تاریخ بالغ بر بیش از 3100 سال، ما تاریخمون از تاریخ مصر هم 100 سال جلوتره. آن حفاریای اخیر به اصطلاح موارد تاریخ بالای 5500 داریم، 7000 سال هم داریم. نه تاریخی که در واقع ما تونستیم دولت تشکیل بدیم، تونستیم همه استانها رو متحد کنیم، سیستم مالیاتی داشتیم، تاریخ مدنی. یعنی اینو میخوام بگم ما قانون داشتیم، قانون گذاری داشتیم. میدونید این برام خیلی جالبه و این تاریخ حتی اسلام بهره مند شد از ایرانیانی که در واقع توی فرهنگ ایران رشد کرده بودن، آموزش دیده بودن و ما اگر این فرهنگ غنی رو بهش توجه کنیم، بیشتر آشنا بشیم و الان اتفاقا بهترین ابزار همین شبکه‌هایی هست که حالا تاریخ رو سعی میکنه به صورت مستدل، به صورت خیلی متقن بر اساس شواهد و قرائن. پادکست هایی داریم که خیلی خوبن و این تاریخ ایران، فرهنگ ایران رو ما باید بیشتر بشناسیم. ببینید من حالا برمیگردم به اون فرمایش شما، ما چرا خود تحقیری میکنیم؟ چون نمیدونیم اجدادمون کی بودن، نمیدونیم چه تاریخ غنی داریم، یادمون رفته که چه کارهای بزرگ انجام دادیم. ببینید شما وقتی بدونید از یک نسلی هستید که اجداد شما، که شما هم ریشه در همون خاک در واقع دارید، کارهای به این بزرگی کردن، خب ناخودآگاه اون حس غرور، حس خوشایند این که خدا رو شکر که من ایرانیم، خدا رو شکر که من تو این خاک متولد شدم، خدا رو شکر که چنین عقبه‌ای داریم، خدا رو شکر اون زمانی که واقعا دنیا توی غیر تمدن بود ما منشور حقوق بشر داشتیم. ببینید اینا چیزای کمی نیست، اینا رو دست کم نباید گرفت. ما نباید یادمون بره که ما چه ملت با فرهنگی هستیم. ما فردوسی ها داریم، ما خیام ها داریم، ما مولوی هایی داریم. من تو امریکا یه پارک رفته بودم، سان فرانسیسکو، کنار پارک خب دوچرخه برداشت دادن، یه پیرمردی بود، من ازش خواستم که از من یه عکس بگیره. بعدش سوال کرد که کجایی هستی یا اینها، گفتم ایرانی ام. گفت پرشیا. برام جالب بود که ایرانو به اسم پرشیا میشناخت. بعد گفت رومی رو میشناسی؟ من خب بلخی رومی. آره من نمیدونم رومی. گفتم خب اینو میخوام بگم چقدر من با این ناشنا بودم. بعد گفت شاعر بوده و اینها. بعدش همونجا سرچ کردم رومی، دیدم منظورش مولویه. گفتم آره. گفت که من عاشق رومی هستم، رفتم در واقع مقبرش، ترکیه فلان و کلی شروع کرد و دیدم عاشق مولاناست. رشتهش حقوق بود و همین الان هم ایمیلاش برای من میفرسته، الان که 10 سال از اون تاریخ گذشته. و جالب بود برای خودم، گفتم ما چقدر بزرگان خودمون شناختیم. اون که تو امریکاست و جالب بود، میگم سنش هم بالا بود، اون زمان 80 سالش بود حدوداً. آره دکتر اینی که خیلی درسته، یعنی واقعا این به اصطلاح مشاهیر ما و این افراد که باید حتما بچه‌ها هم بشناسن. ما تو همین دوره معاصر هم کلی آدم داریم که نمیشناسیمشون. خب میدونید چرا؟ بذارید یه دلیل بگم. توی فرانسه من یکی از دوستام یه عکس فرستاده بود، نزدیک 5 تا دانشکده و کتابخونه و نمیدونم به اسم خانم میرزاخانی، مریم میرزاخانی. ما تو تهران یه خیابون به نام ایشون نکردیم. تو دانشکده‌های ریاضیمون یه دانشکده نزدیم، دانشکده مریم میرزاخانی. ببینید من همیشه میگم یه تلنگر باید به خودمون بزنیم. فرهنگ ماست. ببینید اگر میخوایم باید مثلا یه موقعی نمیدونم شاید در یه برنامه اصلا بشه، چون موضوع چالشیه، من میدونم نظرات مخالف وجود داره، ولی واقعا اینی که میگیم احترام همین جاهاست دیگه. دقیقاً. شما باید مریم میرزاخانی رو به رسمیت بشناسی در ایران
تا بتونید مریم میرزاخانی های دیگه ایجاد بکنید. احسنت. دقیقاً. ما کلی آدم داریم الان در ناسا، فکر می‌کنم حدود شاید 100 تا دانشمند ایرانی تو ناسا دارن کار میکنن. خیلی سال پیش یه دانشمندی بود دکتر کامران وفا، اسمش الان اومد. بله. راجع به سیاه‌چاله‌ها، ایشون جزء آدم‌های تراز اول در دنیا. نمیدونم تو هم حال مثلا دکتر فیروز نادری بودن که به رحمت خدا رفتن و خیلی کسایی. فیروز نادری از همه معروف‌تر بود. دکتر صمد فامیلیشون رو یادم رفت، مدیر مرکز جت پروپالشن بودن در ناسا. بله. ما کلی آدم داریم و اینا ظرفیت‌های ایرانه. با نگاه بسته و جمود فکری نمیشه به جامعه ایران نگاه کرد. جامعه ایران یک جامعه فرهیخته بلند پروازه. فرمایشات شما بله. ببینید من حالا عرضم همین هست، من همین بحث فرار مغزها و اصطلاحاً برین درین یک ویدئویی تهیه کردم و اونجا اتفاقا سیستم دانشگاهی رو به چالش کشیدم. عنوان اون ویدیو رو گذاشتم آموزش عالی یا طبل تو خالی. شاید عنوانش یکم تند بود و بعدش هم خودم گفتم این عنوان شاید یکم تند باشه، ولی گفتم یه تلنگری بذارید بزنیم به خودمون، یه تلنگر بزنیم که ببینیم ما چرا نمیتونیم. چون من رفتم دیدم استعداد ما از بسیاری از دانشجویانی که تو امریکا هستن بیشتره. خدا شاید دانشجویان ایرانی واقعا تراز اولن، بسیار سخت کوشن. ما نشون دادیم، ما گذشتگان ما نشون دادن، همین ایرانیای نسل امروز هم نشون دادن که جزء تراز اولن. اما مشکل کجاست؟ مشکل کجاست که چرا این دانشمندان ما، این دانشجویان، من خودم چند تا دانشجو داشتم، حالا اسم نمیبرم، یکیشون رفت دانشگاه نیویورک، یکیشون دانشگاه نوادا الان دانشجوه و اینها واقعا دیگه هم بر نگشتن. و دلیلش چیه؟ همین که یادمون رفته ریشه هامون کجاست. ببینید وقتی شما، من حالا اون توی در واقع جلسه قبلی عرض کردم خدمتتون، من اون زمانی که رفتم میخوام صادقانه بگم من نمیخواستم برگردم، چون گفتم برگردم که خدمتی نکنم که چیکار بکنم، چرا نمیتونم. ولی برگشتیم و از لطف خدا بود به نظرم که واقعا توی مسیر قرار گرفتم که تونستم یه نقش آفرینی بکنم. تونستم، حالا کسانی که در واقع تو حوزه لیزر فوتونیک تو کشور هستن، حالا یه درصدشون بخششون من رو میشناسن و تونستیم یه کارهایی بکنیم، یه جریان سازی هایی بکنیم و خدا رو شکر اینها کمک کرد که اون بخش نقش آفرینی برای من پررنگ شد و از اونجا حس میکنم که بهتر تونستم در واقع چطور بگم موندگار بشم. یعنی من اینو میخوام بگم، اون موقع بود که اتفاقا من علاقه‌مند به تاریخ ایران شدم. این خیلی جالبه ها. من چیزی که برام جالبه و اعتقاد بهش دارم، ما زمانی پیشرفت میکنیم که بدونیم باید به گذشته پر افتخار خودمون افتخار کنیم، اون گذشته هم که جای افتخار نداره رو آسیب شناسی کنیم و ازش بگذریم. و یه بخش مهمی از این گذشته پر افتخار دانشمندان ایرانی ما توی همین 40-50 سالن، تو همین 40 سال کاری که انجام دادن بی‌نظیره. برخیاشون واقعا بی‌نظیره، کم نظیر نه، بی‌نظیره و ما داریم. ما باید روی این و همین طوری که آقای دکتر میگن روی این داشته‌مون فکر کنیم. من فکر کنم وقتمون تموم شده خانم بهریه. نه من از حرف زدن با شما خسته نمیشم، هم جوانید و هم خوش‌صحبتید و کلی هم حرف دارید، ولی مثل به روال همه برنامه‌های رادیو و تلویزیون یه فرصت محدودی داریم و شاید اینو یه موقع دیگه‌ای هم خانم بهریه با آقای دکتر دوباره بتونیم گپ بزنیم، با هم دیگه صحبت بکنیم و دنبال بکنیم. خیلی ممنونم ما رو شنیدید و از نظراتتون حتما ما رو مطلع کنید تا برنامه‌های دیگه و گفتگوهای دیگه. دکتر خیلی ممنونم از خیلی ممنون از توجه شما و دعوتی که داشتید. لطف کردین. تشکر. سلامت. دکتر حسین طالب، دانشمند حوزه الکترونیک، مهمان این برنامه ما بودن.